امشب در 24 اعطای جایزه شجاعت اخلاقی کمیته یهودیان آمریکا به مسیح علی نژاد. Iranian people in the streets want to have democratic regime. They want to get rid of dictatorship. او گفته صدای ایرانیانی که به جمهوری اسلامی نه میگن رو بشنوید. بازداشت مظنونان حملات تروریستی در ترکیه. لاپید گفته اسرائیل هیچ حمله‌ای به اتباع این کشور رو بی پاسخ نمیذاره. تهران میگه رافائل گروسی در زمان و جای نادرست افراد غلط رو ملاقات کرده. ادامه واکنش ایران به سفر هفته پیش مدیر کل آژانس به اسرائیل. و مهندس ارشد شرکت گوگل میگه هوش مصنوعی به مرحله درک و احساس مستقل رسیده. گوگل تکذیب میکنه. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام به شما. کنفرانس جهانی کمیته یهودیان آمریکایی در نیویورک در حال برگزاری. ساعتی پیش مسیح علی نژاد جایزه شجاعت اخلاقی نهاد مدافع یهودیان را دریافت کرد. ما از حاضران در این کنفرانس خواسته تا صدای ایرانیانی که به جمهوری اسلامی نمیگن رو بشنوند. ما باید بر علیه دیکتاتورهای مذهبی خاورمیانه متحد بشویم. ما خاورمیانه‌ای برابر برای زنان و مردان می‌خواهیم. این روزها تظاهرات بزرگی در ایران در جریان است. ایرانیان جانشان را در دستهایشان گرفتند و در مقابل گلوله ایستادند. ایرانیان در خیابان به دنبال یک حکومت دموکرات هستند که از شر دیکتاتوری رهایشان کند. یک روز ما از شر این رژیم رها می‌شویم، حتی اگر کسی حمایت ما نکند. اما تاریخ کشورهایی را که کنار مردم ایران بایستند را قضاوت خواهد. وزیر خارجه آمریکا هم در این کنفرانس شرکت داشت و پیامی ویدیویی فرستاد. تعهد آمریکا نسبت به امنیت اسرائیل ثابته. مقابله با برنامه هسته‌ای ایران اولویت مشترک ما و اسرائیل. آمریکا مصممه که جمهوری اسلامی هرگز به سلاح هسته‌ای دست پیدا نکنه. در این کنفرانس پیام تصویری یائیر لاپید وزیر خارجه اسرائیل هم پخش شد. مسیح علی نژاد روزنامه‌نگار و فعال حقوق زنان در نیویورک الان همراه ماست. خانم علی نژاد، اول بهتون تبریک میگم به خاطر این جایزه. افراد بسیار با نفوذی در این نشست شرکت داشتن. فکر میکنید این پیامی که دادید، این صحبتی که کردید چقدر میتونه در تصمیم گیری ها تاثیر بذاره؟ برای اینکه یادم هست در ابتدای صحبتاتون حتی اشاره کردید که امیدوارید وزیر خارجه آمریکا سخت‌تر از اینها بگیره بر جمهوری اسلامی. ببینید، حقیقت اینه که جمهوری اسلامی همه تلاشش رو میکنه که برای زنده موندنش از لابی‌هاش در خارج کشور استفاده بکنه، از کشورهای اروپایی استفاده بکنه تا بتونه آمریکا رو متقاعد بکنه که با حکومتی که داره مردمش کف خیابون میکشه مذاکره بکنه. برای همین من از بلینکن اونجا خواستم که اتفاقا صدای مردم ایران رو بشنوه که دارن میگن ما این حکومت رو نمیخوایم چون این حکومت در شأن ما نیست. ببین، مردم ایران الان خستن، دست به هر کاری زدن، اعتراضی کردن که 1500 نفر توش کشته شدن، خانواده های کشته شدگان هم به جرم دادخواهی زندان هستن. الان بازنشستگان با موی سفیدشون کف خیابون هستن، کتک میخورن، زنان به خاطر تار موشون الان گشت ارشاد بهشون اسلحه شلیک میکنه. در چنین شرایطی من از هر تریبونی که پیدا بکنم، چه تأثیر بگذاره چه نگذاره، تلاش میکنم صدای این مردم رو بلندتر بکنم. اینجا رئیس جمهور اوکراین حضور داشت، آقای زلنسکی، و توی در واقع پیامی که با صدای بلند خطاب به کشورهای دموکراتیک گفت، حرف ماست، حرف ما مردم ایرانه. گفتش که باید بر پوتین سخت بگیرین و پوتین رو منزوی بکنید. چرا؟ چون ما درد مشترک داریم، هممون دموکراسی میخوایم. بعد از اون من هم تاکید کردم که مردم ایران هم خواستشون همینه. اگر شما الان صدای مردم ایران که این حکومت رو نمیخوان نشنوید، مثل تمام فعالان روسیه که در این سالها میگفتن پوتین دیکتاتور و شما نشنیدید، جنگ به اروپا رسید، بدونید و مطمئن باشید که این حکومت فقط مردم ایران رو زخمی نمیکنه، بلکه آثار یک حکومت ایدئولوژیک دیکتاتوری رو کف خیابون‌های خودتون در اروپا خواهید دید. الان مردم ایران چه شما حمایت بکنید چه نکنید از شر این حکومت خلاص میشن، اما تاریخ قضاوت میکنه که شما کشورهایی بودید که میتونستید کنار مردم باشید، ولی آیا کنار مردم بودید یا کنار دیکتاتورها؟ به این تریبون که اشاره کرده به نظرم نکته مهمی است. خیلی ها ممکنه در مورد تریبونی که شما ازش استفاده میکنید بعضی اوقات انتقاداتی مطرح بکنن. پاسخ شما چه است به اونایی که میگن که این دردی هستش که باید در داخل حل بکنیم یا بین خود ایرانیان باید حل بکنیم؟ چرا میرید و از خارجی ها کمک میخواید؟ ببین، مردم ایران
خستن از نفرت، از کینه، از دشمنی، از اختلافات سیاسی، از اینکه تو میز گردها بشینن که همه دارن با هم دیگه دعوا میکنن. مردم الان نون ندارن بخورن، کرامت ندارن، آزادی ندارن. دغدغه‌شون این نیست که چرا از این تریبون استفاده میشه. من یادم خود من میترسیدم از اینکه میگفتم الان اگر پامپئو دعوت کرد من برم، فاکس نیوز دعوت کرد من برم، اگر اسرائیل دعوت کرد من برم، اگر خاندان پهلوی دعوت کردن یا من و خانم فرح پهلوی رو شهبانو ایران رو می‌خواستم ببینم، میترسیدم، میگفتم الان چه قضاوتی میکنن. نکن. واقعا این چیزایی که جمهوری اسلامی تو مغز ما کرده، ما رو شستشوی مغزی داده. مردم ایران دغدغه‌شون اینه که از شر این حکومت خلاص بشن، نان داشته باشن، کرامت داشته باشن، آزادی داشته باشن. همین تریبون هایی که من اسم بردم، تریبون هایی هستن که جواد ظریف ازش استفاده کرد. مگه حسن روحانی تو فاکس نیوز نرفت؟ مگه جواد ظریف با بلینکن نمیخواد مذاکره بکنه؟ مگه خود امیر عبداللهیان با بلینکن نمیخواد حرف بزنه؟ اتفاقا این وظیفه تک تک ما ایرانی هاست، تک تک ما ایرانی ها که هر تریبونی در جامعه جهانی پیدا کردیم صدای مردمی باشیم که میخوان از شر این حکومت خلاص بشن و شرمسار بکنیم هر کسی که لابی این حکومت هست و میخواد خودش رو به تیم بلینکن نزدیک بکنه، میخواد به رسانه‌های بین‌المللی نزدیک کنه. من فکر میکنم مردم ایران آگاه هستن، میدونن که چی میخوان. ما هم باید خارج کشور متحد باشیم و با همبستگی نه فقط به زبان فارسی بلکه به زبان کشورهای مختلف جامعه جهانی رو صدا بکنیم که ما میخوایم از شر این حکومت خلاص بشیم و شما باید تصمیم درست رو بگیرین. کاری که رئیس جمهور اوکراین میکنه، در تمام تریبون ها میره، در تمام سخنرانی‌ها، تمام پارلمان‌های دنیا شرکت میکنه. چطور لابیای جمهوری اسلامی میرن ولی وقتی نوبت به مخالفان میرسه انگ و برچسب میزنن. من از این انگ و برچسب نمیترسم و تا جایی که توان دارم، تا جایی که میتونم تلاش بکنم صدای رهبرانی که نمیگن به جمهوری اسلامی، صدای کسانی که شکنجه میشن، کشته میشن ولی میگن ما میخوایم از شر این حکومت خلاص بشیم رو بلندتر به گوش جامعه جهانی برسونم. و این آدمایی هم که اتفاقا شرکت کرده بودند چهره‌های تاثیرگذاری هستند. سفیر امارات متحده عربی در سازمان ملل بود، سفیر اسرائیل در سازمان ملل بود، وزیر خارجه آمریکا بود، وزیر خارجه اسرائیل بود و بسیاری از چهره‌های تاثیرگذار دیگه در قانونگذاری آمریکا. قبل از برنامه به من گفتی که حتی یکی از قانونگذاران باهات صحبت کرد در پایان همین اجلاس و تحت تاثیر حرفای تو نظرش حتی در مورد برجام هم تغییر کرده بود. بله، آقای دویچ یعنی یک عضو کنگره آمریکاست که دموکراته و از برجام دفاع کرده. بعد از اینکه سخنرانیم تموم شد اومد پشت در واقع صحنه سخنرانی و به من گفت که حتما دیداری داشته باشیم، برای اینکه من دیگه فکر میکنم، جمله خودشه گفت، من فکر میکنم دقیقاً برجام تموم شده و ما باید چیزی که شما گفتید، آزادی زندانیان سیاسی و گروگانهای جمهوری اسلامی رو طلب بکنیم. ببین من اونجا خیلی صادقانه گفتم این جایزه برام مهم نیست. جایزه شجاعت اصلا آدم شرم میکنه در برابر کسانی که کف خیابون گلوله دریافت میکنن بگه این شجاعانه است. جایزه رو گرفتم برم اونجا که از شجاعت مردمی بگم که کف خیابون، اونجا هم گفتم اینجاست که شما فقط در مورد توافق هسته‌ای حرف میزنین. کف خیابون مردم توافق کردن که از شر این حکومت خلاص بشن. صدای این مردم رو بشنوید و تاکید کردم که فکر نکنید من فرسنگ‌ها دور از ایران هستم و امن هستم دارم این رو میگم. تا زمانی که جمهوری اسلامی هست شما هم امن نیستید. براشون مثال زدم که همین الان شهروند آمریکایی در زندان ایرانه، شهروند سوئدی، شهروند آلمانی، شهروند فرانسوی، شهروند انگلیسی و چقدر شرم‌آوره که این همه کشورهای دموکراتیک نمیتونن متحد بشن و بگن گروگان‌های ما رو آزاد بکنید. گفتم آیا این خواسته زیادیه؟ شما میشینین پشت میز مذاکره برای توافق هسته‌ای ولی نمیتونید شهروندای خودتون رو آزاد بکنید. گام اول باید این باشه. ما یک خاورمیانه‌ای می‌خوایم که صلح داشته باشه. ما با کسی دشمنی نداریم. براشون مثال زدم کف خیابون شما شعاری که میشنوین متفاوته با شعاری که از تلویزیون‌ها میشنوین. حتی رسانه‌های بین‌المللی رو گفتم گوش نکنید. مردم ایران رو گوش کنید. خودم رو مثال زدم که چقدر سالها گلو پاره می‌کردم، به من میگفتن بگو مرگ بر آمریکا تا کاخ سفید بشنوه. بگو مرگ بر اسرائیل تا تل‌آویو بلرزه. گفتم مردم ایران کف خیابون شعار علیه دیکتاتورهای روسیه و چین و جمهوری اسلامی و حماس و حزب الله میدن، یک شعار علیه اسرائیل و آمریکا نمیدن. شما نمیخواید این صدا رو بشنوید. بنابراین من فکر میکنم چهره‌های اثرگذاری که اینجا هستن باید هدف و نشانه همه کسانی باشه که دل در گروی ایران دارن و میدونن که مردم ایران از اختلافات سیاسی خستن. بریم با تمام نماینده‌ها، تمام کشورها، تمام رهبرها دیدار بکنیم و شرمسارشون بکنیم اگر میخوان توافق بکنن با حکومتی که با مردم خودش توافقی نداره و موی سپید بازنشستهایی که الان کف خیابون هستن به اونا هم رحم نمیکنه. ممنونم از شما مسیح علی نژاد، روزنامه‌نگار و فعال حقوق زنان در نیویورک و باز هم تبریک برای این جایزه. خیلی متشکرم از دعوت.
مسیح علی نژاد اشاره کرد به تهدیدات خارجی. وزیر خارجه اسرائیل از شهروندان کشور خواسته به ترکیه سفر نکنند. یائیر لاپید گفته یک خطر واقعی و فوری در کمین شهروندان اسرائیلی. لاپید همزمان به جمهوری اسلامی هشدار داده که دست اسرائیل به هر کسی که به اتباع این کشور آسیب بزنه میرسه. پیشتر رویترز هم به نقل از یک مقام امنیتی اسرائیل از بازداشت چند مظنون مرتبط با سپاه در ترکیه به اتهام برنامه‌ریزی برای انجام عملیات علیه اسرائیلی‌ها خبر داده بود. پس از حوادث هفته‌های اخیر در ترکیه و به دنبال کشف یک سری از اقدامات تروریستی علیه اسرائیلیا در تعطیلات در استانبول، ما از اسرائیلیا می‌خواهیم که به استانبول پرواز نکنند و اگر دلیل حیاتی برای حضور اونا وجود داره بازم به ترکیه پرواز نکنند. اگه پس از این اخطار هم همچنان در استانبول هستن، لازمه هرچه زودتر به اسرائیل برگردن. پیشتر حارس در گزارشی به نقل از یک منبع امنیتی نوشته بود که مقامات امنیتی اسرائیل همتایان ترکشون رو در جریان برنامه جمهوری اسلامی برای عملیات تروریستی علیه اهداف اسرائیلی قرار داده و از اونها خواسته بودن علیه زیرساخت تروریستی جمهوری اسلامی در خاک ترکیه اقدام کنند. لاپید از تلاش‌های مشترک امنیتی ترکیه و اسرائیل که به گفته او موجب نجات جان شهروندان اسرائیلی شده تشکر کرده. شکریا برادوست، پژوهشگر امنیت بین‌الملل اینجا در استودیو با ماست. خیلی ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. چقدر این تهدیدها به نظر جدی میان؟ خب به نظر من این تغییراتی که الان در جبهه ما اسرائیل می‌بینیم نشون میده که اسرائیل برای اون پلن بی که آمریکا نداشت، اسرائیل بیشتر نقشه داره و اون بیشتر کردن فشار رو ایرانه، چه در داخل ایران چه در مرزهای کشورهای همجوار ایران. به نظر من نه تنها این اعلامی که اسرائیل کرده برای شهروندانش در مورد ایران، برای خود ترکیه هم ضررمند هست. می‌دونیم یکی از مصادر مثلا اقتصادی ترکیه مخصوصا در تابستان توریستیه. بعد که چنین تهدیدی در مورد شهروندان اسرائیلی ما میشنویم تو مطبوعات، این نه تنها برای اسرائیل، برای اسرائیل ها، تنها برای تمام کشورهایی که مثلا مخصوصا الان که ما در مورد یونان داریم صحبت می‌کنیم یا در مورد فنلاند و سوئد داریم صحبت می‌کنیم، نشون میده که ترکیه جای امنی نیست برای گردشگری که تابستان که قرار کشورهای دیگه هم گردشگراشون به این شهر به این کشور برسن. ولی در مورد اسرائیل می‌بینیم که الان تغییراتی که گفتم داره صورت می‌گیره در منطقه، مثلا به نفع اسرائیل، تغییراتی که می‌دونیم جمهوری اسلامی از روزی که به قدرت رسیده با کارت اسرائیل سعی کرده که یک برای هم بگم اسلامی بودن خودش، انقلابی بودن خودش یک معنی درست کنه، هم در خاورمیانه هم پیمان درست کنه برای گروهایی که علیه دولت اسرائیل هستن و اسرائیل همون کارت ایران رو خیلی بهتر از ایران داره استفاده میکنه. بعد از 40 خورده سال الان داریم میبینیم اون کارت الان به نفع اسرائیل شده و اون چیزی که حتی جان کری اینجا در واشنگتن میگفت یک خوابه که اسرائیل بیاد با کشورهای عربی هم پیمان بشه، داریم میبینیم داره هم پیمان میشه و اون روابطی هم که به نظر من نکته که خیلی موضوع مهمیه، روابط اسرائیل با عربستانه. عربستان میدونیم که همیشه از اطلاعاتی با اسرائیل رابطه داشته ولی هیچ وقت اینو مطبوعاتی نکردن. ولی این موضوع حمایت اسرائیل از امنیت کشورهای عربی یا همون بگیم طرحی که الان داره به کنگره میره از طرف هر دو گروه دموکرات‌ها و جمهوری خواهان داره نشون میده که 10 تا کشور عربی، کشورهای خارج از پیمان ابراهیم هستن، برای امنیت اونها هم داره اسرائیل باید هماهنگ کار کنه. یعنی بیشتر نزدیک شدن کشورهای عربی و اسرائیل و همون ناتوی عربی که نتانیاهو در مورد صحبت میکرد و خیلی در موردش تو واشنگتن در ایران هم صحبت میشه، ولی ما داریم به اون طرف نزدیک میشیم. یعنی الان به نظر من اگه بالانس قدرت ببینیم کی بیشتر قدرت داره در خاورمیانه، میبینیم که اسرائیل و کمپی که درست کرده که ترکیه هم اضافه شده قدرتمندترن. ولی در عین حال این حملاتی که در ایران در هفته‌ها و ماه‌های اخیر صورت گرفته، تعدادی از کسانی که با برنامه نظامی و هسته ایران در ارتباط بودن کشته شدن، کم و بیش هم همش زن میره که اسرائیل پشت اونها باشه. چقدر امنیت اسرائیلی ها رو شکننده میکنه در کشورهای منطقه؟ میدونیم جمهوری اسلامی چندان احتمالاً کاری در داخل خود خاک اسرائیل نمیتونه بکنه، اما الان اسرائیلی ها به کشورهای خلیج فارس به خصوص امارات متحده عربی سفر میکنن، در ترکیه به صورت سنتی سفر میکردن. چقدر این ریسک داره درست میکنه برای شهروندان غیر نظامی عادی اسرائیل در این کشور؟ خب ریسکش بالاست. این برای همینه وقتی که اسرائیل به شهرونداش میگه این سفر چقدر مهمه که به استانبول سفر کنید، از جانتون مهمتره، این داره آشکارا به هموطنان اسرائیلی داره میگه. ولی فراموش نکنیم این خطری که ایران برای شهروندان اسرائیل داره برای شهروندان اماراتی در داخل امارات هم هست، نه برای شهروندان، برای اقتصاد این کشورها. عملیاتی که آخرین حملات حوثی ها به امارات باعث شد که اقتصاد این کشور تو خطر بیفته و این باعث شد که امارات الان چندین نشست مخفی با نیروهای نظامی اسرائیل و اطلاعاتی اسرائیل داشتن و الان در مورد گنبد آهنی اسرائیل برای امارات هم
داره صحبت میشه، چون که میدونیم با شکست این توافقات برجامی، گفتگوهای برجامی، الان یک راه حل دیگه وجود نداره. ایران یا میخواد اگریسیو تر، یعنی خشونت تر، بارتر تو خاورمیانه عمل کنه، یا باید به برجام برگرده و اون بگیم اون حمایتی که اسرائیل از دولت‌های مثلا آمریکا الان داره رو باید از دست بده. و مورد خیلی مهمی هم که اینجا هست سفر بایدنه. بایدن داره سفر میکنه به اسرائیل. چیزی که خیلی جالب بود، بایدن در آخرین مطمئنم شما هم دیدید که داره صحبت میکنه، اول میگه من نمیخوام به عربستان برم، بعدا میگه سفر من به خاطر اینکه میخوام از امنیت اسرائیل حمایت کنم. یعنی درست یک ثانیه هم نمیگذره که حرف قبلیشو انکار میکنه، ولی درسته میگه من به خاطر انرژی نمیرم عربستان، من به خاطر حمایت از امنیت اسرائیل میرم. ولی فراموش نکنیم اینجا نقشی که روابط اسرائیل عربستان با آمریکا بسیار مهمتر بوده. من شما رو برمیگردم به تاریخ این روابط که چرا مهمه. اولین دلیل شکست سوویت یا هم USSR یا شوروی سابق حمایت عربستان از پروژه آمریکا بود. عربستان باعث شد که سوویت به قدرت برسه، شوروی سابق قدرتمند بشه. وقتی سال 1973 قیمت نفتش رو بالا برد، با اینکه تولید نفت پایین کشه به خاطر علیه اسرائیل بود که به کشورهایی که حامی اسرائیل نفت رو بعداً در سالهای 80 که تولیدش رو از 2 میلیون بشکه به 10 میلیون در روز رسوند، قیمت نفت پایین اومد و اونجا بود که فروپاشی شوروی سابق دیگه غیر کنترل بود. داره همون نقش الان هم عربستان بازی میکنه. برای همین روابط عربستان و آمریکا، حالا که داره میگه من به خاطر منافع اسرائیل دارم میگم، باید میگه من به خاطر منافع اسرائیل میرم، ولی روابطش با عربستان روابطی که هیچ وقت نمیشه از بین بره، چون که عربستان و آمریکا روابطی دارن که برای همیشه برای منافع ملی آمریکا مهمه. و این تحولاتی که در مورد صحبت کردن، اینا همه نشون میدن که ما داریم به یک محیط سیاسی و امنیتی جدید تو خاورمیانه داریم میبینیم. ما داریم قطب‌های یعنی کمپ‌های جدید تو خاورمیانه میبینیم. کمپ‌هایی که من بارها گفتم، کمپ ایران و گروه‌های میلیشیایی ایرانه و کمپ کشورهای عربی و اسرائیل و حتی کشورهای غیر عربی مثل ترکیه هم داره داخل این کمپ میشه. این کمپ‌ها نشون میده که اینجا بالانس قدرت به نفع کمپ اسرائیل داره تغییر میکنه. و گمان میکنم پروژه بزرگی بعدی احتمالاً روابط عادی اسرائیل عربستان باشه که اتفاقا امروز در همین کنفرانسی که مسیح علی نژاد هم در شرکت کرده بود، کمیته یهودیان آمریکا، سفیر اسرائیل در سازمان ملل گفتش که ممکنه در سفر بایدن به عربستان پیش از رفتن به اسرائیل این موضوع هم مطرح بشه. ممنونم از شما. شکریه برای دوست اینجا در استودیو با ما، سپاسگزارم از شما. خب فرصت کوتاهی داریم تا بریم به کاخ سفید و تصاویر زنده رو ببینیم از نشست روزانه سخنگوی کاخ سفید کرین ژان پیر. یک کاری انجام بشه، یک اقدامی انجام بشه و در حال حاضر اونا دارن کار رو انجام میدن. آیا همه اون چیزی که در واقع انجام میدن این چیزیه که در واقع رئیس جمهور خواسته همشه؟ نه، این همش نیست و رئیس جمهور میخواد که اینها ادامه بدن کارشون رو، که بتونن در واقع کارهای بهتر رو انجام بدن، بتونن در واقع اصطلاحات تهاجمی رو غیر قانونی اعلام بکنن و ممنوع بکنن. کارهای زیادی که میتونه اتفاق بیفته و اعتقاد داریم که اتفاق بیفته و همچنین توسعه دادن برنامه سوء پیشینه. این چیزایی هستن که ما می‌خوایم که در واقع انجام بشه و می‌خوایم که انتظار داریم که این مسائل به زودی انجام بشه. اینها چیزایی هستن که باعث میشه که جان‌های زیادی نجات پیدا بکنن. اگر رئیس جمهور خودشون وارد عمل می‌شدن در حال حاضر، آیا در حال حاضر در این صحبت‌ها و این مذاکرات بودیم، در این نقطه بودیم؟ من در واقع با این نحوی که این سوالتون رو صورتبندی کردین مخالف هستم. اون چیزی که هست، این کاری که انجام دادن رئیس جمهور در چند وقت گذشته این بوده که ایشون میخوان که وارد عمل بشن و کارهایی را کردن که در واقع در اوایل کار وارد عمل شدن و این کارها رو انجام دادن. یک سری دستورات اجرایی دادن در آغاز و همچنین در مورد به عنوان مثال در آغاز مسئله پاندمی اقداماتی رو کردن برای محدود کردن خشونت اسلحه. ما رئیس جمهور گفتن که ما می‌خوایم که این کارها رو انجام بدیم. اگر دستور اجرایی وجود داشته باشه که بتونیم اجرا بکنیم، این رو حتما اقدام بکنیم در موردش. حتما این کار رو خواهیم کرد که بتونیم
مسائل رو کنترل بکنیم. ایشون در مورد این مسئله خیلی صحبت کردن، خیلی فعال بودن در این زمینه و همچنین یک سخنرانی کردن که در واقع در زمان پرایم تایم بودن روی تلویزیون ها و با مردم مستقیما در این زمینه صحبت کردن. من دارم در مورد مذاکرات صحبت میکنم. من در مورد کلی دارم صحبت میکنم. خب کارین ژان پیر هست، سخنگوی کاخ سفید که داره به خبرنگاران در کنفرانس مطبوعاتی روزانه کاخ سفید پاسخ میده. احتمالا متوجه شدید 2 سال گذشته مربوط به قوانین کنترل سلاح در آمریکاست که به یکی از موضوعات داغ بعد از تیراندازی 3 هفته پیش در یووالدی تگزاس تبدیل شده. دموکرات‌ها در تلاش هستند تا قوانین مختلفی رو از جمله برای پیشگیری از خرید سلاح توسط افرادی که سابقه کیفری دارند و همینطور در مورد تعداد خشاب‌های سلاح وضع بکنند. در واکنش به سفر هفته پیش مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی به اسرائیل، ایران گفته رافائل گروسی در زمان و جای غلط افراد غلطی رو ملاقات کرده. من فکر میکنم پیام این سفر مثل هر اقدام دیپلماتیک دیگه‌ای روشن هست و مدیر کل آژانس میبایست موظف هست نگران استقلال باشه، نگران بی‌طرفی باشه، طبق بند اف ماده 7 سازمان اساسنامه سازمان بین‌المللی انرژی هسته‌ای وظیفه قطعی در این خصوص داشته و خب طبیعی هست اونجا رفته در زمان غلط، جای غلط، افراد غلط رو ملاقات کرده و من مطمئن هستم که به اعتبار آژانس در چشم تمام اونهایی که در داخل آژانس هستن ضربه بدی زده این سفر و خب پاسخ ما هم داده شده، گفته شده و ما امیدواریم که تصحیح رویه بکنه ایشون. وزارت خارجه ایران قطعنامه انتقادی شورای حکام علیه جمهوری اسلامی رو یک اقدام سیاسی و از پیش طراحی شده خونده. سعید قاسمی نژاد مشاور ارشد در بنیاد دفاع از دموکراسی از نیویورک با ماست. آقای قاسمی نژاد، این که وزارت خارجه ایران گفته اگر آقای گروسی میخواد به ایران بیاد میتونه بیاد با ویزای توریستی بیاد، در واقع دارن میگن که ما رئیس آژانس رو دیگه به رسمیت نمیشناسیم. بله، ببینید این که اینها در تصمیم میگیرن که آقای گروسی کجا بره کجا نره، مثل گشت ارشاد که حالا به بلای سر مردم داخل ایران میارن برای سازمان‌های بین‌المللی هم تصمیم میگیرن که این یک حرف لغو و بیهوده است. اینکه ایشون به اسرائیل رفته 2 دلیل داره. یکی هستش که اسرائیل هدف بمب اتم هستش که جمهوری اسلامی میخواد بسازه. مقامات رژیم جمهوری اسلامی به کرات تکرار میکنن که ما میخوایم اسرائیل رو نابود کنیم، اسرائیل نمیدونم این سال رو نخواهد دید، اون سال رو نخواهد دید. طبیعی هستش که رئیس آژانس به عنوان کسی که الان مسئول این پرونده هستش به اسرائیل میره برای اینکه هم نگرانی اونها رو بشنوه، هم که بتونه نگرانی ها رفع کنه. نکته دوم این هستش که در شرایطی که جمهوری اسلامی اساساً راجع به حتی اون تأسیساتی که ما میدونیم وجود داره هم اطلاعات درست به آژانس نمیده، اسرائیل الان جایی هستش که اشراف اطلاعاتی بسیار زیادی داره به برنامه هسته جمهوری اسلامی. شما خاطرتون هستش که یک مقدار زیادی مدارک هسته‌ای رو اینها بار زدن و بردن به این چیزی که ما میدونیم حالا چه چیزهای دیگه‌ای دارن رو ما نمیدونیم. از این نظر بسیار طبیعی هستش که در واقع رئیس آژانس بره سفر بکنه برای اینکه ببینه که میتونه اون گپ‌های اطلاعاتیش رو پر بکنه یا نه. اما اینکه این جمهوری اسلامی چی میخواد و این بازی که در میارند محصل چی هستش، من فکر میکنم که این 2 روز اخیر این آقای مصطفی خوشچشم در برنامه جهان رو صحبت کرد. ایشون بسیار نزدیک هستش به تیم مذاکره کننده فعلی و به سپاه. شما اگر که حرفایشون رو گوش بدید اونجا خیلی روشن میشه که اینها چی میخوان. هدف جمهوری اسلامی، گزینه مطلوبش این هستش که در واقع نظام جمهوری اسلامی رو جامعه جهانی به عنوان یک قدرت هسته‌ای به رسمیت بشناسه. یعنی تغییراتی که حالا در این برجام اینها میخوان پدید بیارن، هر چی که هست میخوان که به اون سمت برن. از اون طرف هم میخوان امتیازات حد اکثری. میخوام ازتون بپرسم، این خب قمار بزرگی است، یعنی به عنوان قدرت هسته‌ای نظامی به رسمیت بشناسه، این چیزی است که دارید بهش اشاره میکنید؟ من تصورم این است که گزینه مطلوبش این است که اینها رو به عنوان یک قدرت در آستانه هسته‌ای جهان به رسمیت بشناسه. این به این عنوان که اینها خب هر وقت می‌خوان جهان به رسمیت بشناسه که اینها این توانایی رو دارن، هر وقت که بخوام برن به سمت بمب هسته‌ای به سرعت بتونن. می‌بینید همچین آمادگی رو در منطقه بین کشورهای حاشیه خلیج فارس، اسرائیل، خود آمریکا، اصلا همچین آمادگی فکر می‌کنید وجود داشته باشه؟
نه در منطقه وجود نداره. از اون طرف هم اینها میخوان امتیازات حداکثری اقتصادی و سیاسی بگیرن. چرا به این سمت رفتن؟ در دولت آقای ترامپ به این سمت نرفتن. شما اگر نگاه بکنید عمده گسترش برنامه هسته‌ای در دولت بایدن رخ داده. برای اینکه باز همین گفتگو رو شما نگاه بکنید و به دیگر حرفایی که میزنن، اینها دولت بایدن رو یک دولت ضعیفی میبینن، دولتی میبینن که میتونن در واقع ازش سواری بگیرن. هر کاری که با این بکنن در واقع اینها از میز مذاکره کنار نمیرن. و دولت بایدن اگر که من معتقد نیستم که اساساً میشه با مذاکره و قرارداد جمهوری اسلامی رو اصلاح کرد یا کنترل کرد، اما کسانی که در دولت بایدن اعتقاد دارن که این میشه، شما از موضع ضعف که نمیتونید. پارسال جمهوری اسلامی 48 میلیارد دلار صادرات غیر نفتی داشته، 40% بیشتر از سال قبل. خود اینها میگن ما 40% بیشتر نفت صادر کردیم در همین چند ماه اخیر. شما وقتی که ابزار فشار ندارید که نمیتونید اینها رو پای میز مذاکره وادار به امتیاز دادن بکنید. آقای بایدن اگر که من قبلا نوشتم، آقای بایدن اگر میخواد فکر میکنه که از طریق مذاکره میشه به جای رسید، چند گام رو باید برداره. گام اول این هستش که آقای مالی رو اخراج بکنه، برای اینکه ایشون مشهور است به اینکه در مقابل جمهوری اسلامی نرم هست، در مقابل مخالفان جمهوری اسلامی سخت. گام دوم این هستش که این تحریم‌های کنونی که وجود داره و این دولت بایدن اساساً اعمال نمی‌کنه، همین‌ها رو اعمال بکنه. گام سوم این هستش که پروژه فشار حداکثری رو احیا بکنه، تحریم‌های جدید رو اعمال بکنه، تحریم‌های جدید رو معرفی بکنه و اونها رو اعمال بکنه. گام چهارم هم این هستش که به جمهوری اسلامی بفهمونه که گزینه نظامی روی میز هست. اگر بفهمونه به جمهوری اسلامی که اگر به سمت گریز هسته‌ای بخواد بره، پاسخ قاطع و سریع نظامی خواهد گرفت. اگر این کارها رو بکنه، حالا ممکن استش که از طریق مذاکره و قرارداد جدید بتونن محدودیت‌هایی رو بر برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی اعمال کنن. ولی این سمتی که آقای مالی و بایدن دارن میرن، نهایتش این هستش که جمهوری اسلامی در همین دولت بایدن هسته‌ای بشه، مگر اینکه اسرائیل کاری بکنه و برنامه رو به عقب بره. آقای قاسم نژاد، بدون شک رهبران جمهوری اسلامی در تهران هم میدونن که نه آقای مالی همیشه در کاخ سفید نقشی بازی خواهد کرد، نه خود آقای بایدن هم دولتش برای همیشه زمامداری امور رو در دست خواهد داشت. شاید به باور خیلی از جمله خود شما الان دوران طلایی از نظر جمهوری اسلامی باشه برای رسیدن به یک توافق. من هفته پیشم با نماینده روسیه در آژانس بین‌المللی انرژی اتمی صحبت می‌کردم، اون میگفت 99.9% مشکلات حل شده. با توجه به این و با توجه به این که اونطوری که شما میگید به نظر میاد که دولت آقای بایدن تمایل بیشتری برای حل دیپلماتیک موضوع داره، چقدر فکر می‌کنید ممکنه که همین توافق برجام رو احیا بکنن در چند هفته آینده؟ این بستگی به این داره که جمهوری اسلامی چقدر مصر هست که در همین دولت بایدن هسته‌ای بشه، چون ما که این رو میدونیم که هدف برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی دستیابی به سلاح اتمی هستش. به این معنا درسته که یک فرصت طلایی هستش در این دولت بایدن که امتیازات حداکثری بگیرن در قبال یک قرارداد و این قرارداد برجام در همون اصلش هم برنامه هسته جمهوری اسلامی رو در دراز مدت به سمت می‌برد که اینها به صورت قانونی بتونن تصویب بشن. اما این یک فرصت طلایی هم برای جمهوری اسلامی است که تا آقای بایدن هستش اینها در واقع برن و سلاح اتمی رو بسازن. از این نظر در واقع این دو گزینه‌ای که پیش روی آقای خامنه‌ای هستش این هستش که همین الان بمب رو بسازه، یا اینکه امتیازات نظامی، امتیازات سیاسی و اقتصادی حداکثری الان بگیره و طولانی مدت در چند سال به سمت هسته‌ای شدن بره. ممنونم از شما. سعید قاسمی نژاد، مشاور ارشد در بنیاد دفاع از دموکراسی از نیویورک ماما. و اما اینجا در آمریکا، کمیته منتخب مجلس نمایندگان همچنان در حال بررسی اتفاقات 6 ژانویه و نقش رئیس جمهوری پیشین کشور در حادثه یورش به ساختمان کنگره آمریکاست. در این جلسه مدیر سابق کمپین انتخاباتی ترامپ گفته او قبل از شمارش کامل آرا و کاملا بدون پایه و اساس مدعی شد در انتخابات تقلب صورت گرفته. توصیه من این بود که بگیم آرا هنوز در حال شمارشه و خیلی زوده که نتیجه رو اعلام کنیم. خیلی زوده که بگیم برنده شدیم. اما ما به رقابتی که داشتیم افتخار می‌کردیم و فکر می‌کردیم در موقعیت خوبی هستیم. و روز بعد یا روزهای بعدتر حرفای بیشتری برای گفتن خواهیم داشت. در دومین جلسه استماع کمیته 6 ژانویه، شواهد و اسناد مبنی بر تلاش ترامپ برای نادیده گرفتن نتیجه انتخابات و تشویق حامیانش برای یورش به کنگره آمریکا در حال بررسی. همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا با ماست. آرش، از واکنش‌های مطبوعات بگو به این جلسه دوم استماع.
کنید اگه میتونستم دوربینم دو طرفمو نشون بدم، نزدیک 1-2 جین خبرنگار الان ایستادند و تقریبا از ساعت 11:30 صبح که این کمیته به نیمه کار خودش رسیده بود، پشت سر هم خبرنگارا در حال گزارش دادن برای شبکه‌های مطبوع خودشون بودن. بیشتر هم شبکه‌هایی که نزدیک به دموکرات ها هستن سعی کردن این کمیته رو تا حالا پوشش خبری زنده بدن، پنل هایی بیارن، بعضی وقتا از کمیته بیان به استودیو یه سری تحلیل بکنن، دوباره برگردن به کمیته. واقعیت این است که در این جلسه دوم کمیته تحقیق 6 ژانویه تقریبا 1.5-2 جین از کارمندان کارزار انتخاباتی ترامپ و مشاوران ارشد دولتش رو، اونهایی رو که احضار کرده بود و باشون مصاحبه کرده بود، ویدیوهاشو نشون داد. همونجور که شما نشون دادید آقای بیل استپین که مدیر کارزار انتخاباتی ترامپ بود، در بخشی از این ویدیویی که پخش شد در کمیته 6 ژانویه گفتش که توی کارزار انتخاباتی ترامپ به تیم او و بقیه اعضای تیم او که معتقد بودن که تقلبی صورت نگرفته میگفتن تیم نرمال و ایشون در واقع به نوعی مسخرهش میکردن با این لقب، با لقب تیم نرمال. آقای استپین توضیح داد و گفتش که در همون شب با آقای ترامپ گفته که این ادعاهایی که در مورد تقلب هست رو فعلا راجع به عکس العملی نشون نده، اما در نهایت به نظر میاد که وکیل آقای ترامپ رودی جولیانی در واقع شهردار اسواق نیویورک در حالی که آقای بیل استپین گفت به نظر میومد که خیلی مست باشه، با آقای ترامپ گفتش که بهتره بره بیرون و همین الان اعلام پیروزی بکنه. ممنونم. آرش علایی خبرنگارم از داخل ساختمان کنگره. واحد پاداش برای عدالت از زیر مجموعه‌های وزارت خارجه آمریکا برای دریافت هر گونه اطلاع درباره شبکه‌های مالی سپاه پاسداران 15 میلیون دلار جایزه تعیین کرده. این جایزه به کسی داده میشه که درباره سازوکار مالی سپاه، نحوه دور زدن تحریم‌ها و حمایت مالی از گروه‌های نیابتی اطلاعاتی داشته باشه یا در سازوکار سپاه اختلال ایجاد کنه. جمهوری اسلامی میگه این یک اقدام روانی زرده. همکارم سمیرا قرایی از مقابل ساختمان وزارت خارجه با ما. سمیرا، قبلا هم حرف 15 میلیون دلاری بود، این همونه 15 میلیون دلار جدید؟ داستان از چه قراره؟ فرداد، برای من هم روشن نیست که آیا این همون 15 میلیون دلاریه که ما پیشتر در وزارت امور خارجه دوران آقای ترامپ هم راجبش شنیده بودیم یا نه. در آوریل سال 2019 سپاه پاسداران وارد فهرست سازمان‌های تروریستی FTO شد. 5 ماه بعد برایان هوک که اون زمان مدیریت میز ایران در وزارت امور خارجه رو بر عهده داشت، از یک 15 میلیون دلار صحبت کرد که اعطا میشه به هر کسی که بخواد اطلاعاتی بده به افرادی که به سپاه پاسداران در دور زدن تحریم‌های بین‌المللی یا تحریم‌های آمریکا و پولشویی کمک می‌کنند. چند ماه بعدش هم فکر می‌کنم 4 ماه بعدش وقتی که بحث یک عملیات کربلا اعلام شد، جایی که 5 سرباز آمریکایی ربوده شدند و بعد کشته شدند، وزارت امور خارجه آمریکا از فردی به نام سردار شهلایی صحبت کرد و برای پیدا کردن نشانه‌ای از اون اطلاعاتی درباره سردار شهلایی 15 میلیون دلار جایزه تعیین کرد که خب بعدتر همین چند ماه پیش هم اگر یادت باشه اخباری اومد راجع به سردار شهلایی، اینکه آیا او همون حسن ایرلو هست که سفیر ایران در یمن بود و در پی ابتلا به کرونا مرد یا نه، که در همون زمان امور خارجه گفت که این دو فرد جدا هستن، این شهلایی همون شهلایی بود. حالا باز این واحد پاداش برای عدالت از یک 15 میلیون دلار دیگه خبر داده، یک توییتی منتشر کرده و میگه که 15 میلیون دلار میرسه به دست کسی یا افرادی که بیان اطلاعاتی بدن در رابطه با شبکه‌های مالی سپاه پاسداران یا اینکه یک اختلال ایجاد بکنن در شبکه‌های مالی سپاه یا عملیات‌هایی که سپاه داره انجام میده. اونطور که از این گزارش برمیاد، این پاداش به کسانی تعلق خواهد گرفت که بیان اطلاعات بدن راجع به یک فرد که داره کمک میکنه به سپاه پاسداران در پولشویی یا یک شرکت سوری در رابطه با اون اطلاعات بدن. شرکت‌های سوری فراوانی هستند در خارج از ایران که به شکل سوری ثبت شدند اما در کنه خودشون به سپاه وابستند و به فروش نفت ایران در بازارهای سیاه و پولشویی
برای سپاه کمک میکنند، اطلاعات بدن راجع به اینکه سپاه چجوری پول‌های خودش رو به دست گروه‌های نیابتی میرسونه، اطلاع بدن راجع به سرمایه‌گذاری هایی که مستقیما سپاه داره انجام میده، یا شرکت هایی که میان یک کالاهایی میخرن که دو منظوره، کاربرد دو منظوره دارن، یعنی مثلا در امور نظامی هم مورد استفاده قرار میگیرن. این شرکت ها کدوم شرکت ها هستن؟ برای این مجموعه این 15 میلیون دلار پاداش در نظر گرفته شده. با این همه فرداد به نظر نمیدونیم که این 15 میلیون دلار همون 15 میلیون دلاریه که برایان هوک هم ازش صحبت کرده بود یا نه. ممنونم از تو. همکارم سمیرا قرایی از مقابل وزارت خارجه آمریکا. شرکت گوگل یکی از مهندسان ارشدش رو که ادعا کرده فناوری هوش مصنوعی به مرحله درک و احساس رسیده رو از کار تعلیق کرده. بلیک لموین گفته الگوی زبانی گوگل که به اختصار به اون لامدا گفته میشه دارای هوشیاری و روحه و مثل یک کودک 7-8 ساله فکر میکنه که با فیزیک هم آشنایی داره. همکارم گلاره هان و همینطور حجت فدایی با ما هستند. با همکارم گلاره هان شروع میکنم. چه گفته دقیقاً این کارشناس گوگل؟ بله، فرداد بلیک لمن حدود 7 ساله که با شرکت گوگل همکاری میکنه. یکی از متخصصان و مهندسان ارشد این شرکت هست. وظیفه بلیک لمن به طور مشخص کار کردن با هوش مصنوعی و چت بات ها یا هم ربات های گفتگو هست و اینکه مطمئن بشه این ربات ها از عبارت های تبعیض‌آمیز، خشونت‌آمیز و یا عبارت‌هایی که نفرت پراکنی می‌کنن استفاده نمی‌کنن. جدیداً آقای لمن گفته که به نظر میرسه این ربات‌ها به درصدی از آگاهی و هوش رسیدن که مستقل از اون اطلاعاتی که بهشون داده میشه، البته تا حدی به یک ادراک و ناخودآگاه رسیدن و دارای احساس هستن. البته گوگل قویاً این رو تکذیب کرده و در واقع آقای لمن رو فوراً استخدامش رو با حالت تعلیق در آورده به دلیل نشر اطلاعات محرمانه تحقیقات شرکت گوگل. واکنش‌ها خیلی متفاوت بوده. عده‌ای در واقع این رو به سابقه و گرایشات مذهبی آقای لمن نسبت میدن و میگن اساساً به خاطر یه نظر شخصی هستش و گرایشات مذهبی اون در این مسئله دخیل بوده. اما نشریه اکانومیست یه مقاله منتشر کرده و میگه ساختار و معماری این ربات‌های گفتگو بسیار شبیه هست به ساختار شبکه سیستم مغزی انسان و این ربات‌ها در مسیر آگاهی در حرکتن و خواسته یا ناخواسته در واقع این فناوری به زودی در چیزی هستش که روبروی انسان قرار میگیره و باید با اون روبرو بشیم. آقای فدایی خیلی میشنویم در مورد اینکه نگرانن که این هوش مصنوعی به جایی برسه که به خودآگاهی برسه و بعد از کنترل خارج بشه، ندونیم کجا میره. دست کم برای ما کاربران عادی که به نظر اون چیزایی که میگن هوش مصنوعی همچنان اونقدرها هم هوشمند نیستن. مثلا یخچال می‌خری تا 2 هفته بعدش همچنان تبلیغ یخچال میاد که بیاد یخچال بخرید. میخوام این ازتون بپرسم که این نگرانی‌ها واقعاً چقدر الان زمان مناسبی براش هست یا داره بزرگنمایی میشه؟ فراتر از اون چیزی که توانایی دارن کامپیوترها ما فکر می‌کنیم به هوش مصنوعی نزدیک شدیم. بله، سوال بسیار خوبیه. نگرانی همیشه بوده از ابتدایی که سخن در مورد هوش مصنوعی رفته تا به حال. این هم اولین بار نیست که شخصی چنین ادعاهایی میکنه. خانم نورا لونا از خود گوگل هم چند وقت پیش، خانمی که در بخش هواپیمای بدون سرنشین کار میکرد، بعد از اینکه از این بخش کنار گذاشته شد مشابه این مسئله رو مطرح کرد و ادعایی کرد که افرادی رو نگران کرد. ولی علت حساسیتی که در این لحظه به وجود اومده از سخنان ایشون اینه که ایشون مسئله روح رو اضافه کردن، به خاطر اون بک‌گراندی که خانم فرمودن در مرحله و مسئله مذهبی دارن و مسئله روح خیلی سنسیتیوه، به خاطر اینکه مسئله مورالیته و اتیک و اخلاق در هوش مصنوعی بسیار بسیار مهم هست. مطلبی که شما فرمودین دقیقاً درسته. این هوش مصنوعی برخلاف اون چیزی که خیلی‌ها فکر می‌کنن هنوز به اونجایی نرسیدن که بخوان خودشون قادر به تصمیم گیری باشن. اینها یک مدل ساختاری زبانی رو داره لمدا پیاده می‌کنه، همین لمدا مخصوصاً به این صورت که بیاد بفهمه که وزن هر کلمه‌ای چقدره و ارتباطات ساختاری بین جملات و کلمات رو متوجه بشه و بتونه بهترین پاسخ رو بده. برای لمدا فرق نمی‌کنه که سرد با گرم چه تفاوتی داره. لمدا هیچ وقت نمیتونه بفهمه که از سرد بیشتر خوشش میاد یا از گرم.
اما یک انسان، اون مطلبی که دارن الان بهش به انگی که دارن به این هوش مصنوعی میزنن اینه که سنتینت، یعنی احساس داره و شعور داره، در صورتی که احساس و شعور وقتی به وجود میاد که شما بر اساس یک سری سلایق شخصی، بر اساس اراده خودتون یک نظری رو ارائه میکنید، نه بر اساس الگوریتم هایی که از جای دیگه‌ای دریافت کردید. این هوش مصنوعی به عنوان لمدا کارش اینه. در قدیم در کامپیوترها یک سوال مشخص رو بهشون میدادن و جواب مشخص. نهایت کاری که میتونست بکنه که این سوال رو وقتی میشنید، هوا چطور است؟ خوب است. به لمدا یاد میدن هوا چه معنی داره، خوب بودن یعنی چی، است یعنی چی، و بعد این میاد اینها رو یاد میگیره و بعد بر اساس گفتگویی که با من، شما و یا بین افراد دیگه هست، این میاد این گفتگوها رو پروسس میکنه و از این گفتگوها هم یک چیزی یاد میگیره و بر اساس اون، چون سرعتش خیلی زیاده، چون به میزان نامحدودی از دیتا دسترسی داره، این الگوریتم هی کاملتر میشه تا جایی که پاسخهای بهتر و زیباتری به سوال. اینو میخوام ازتون بپرسم، مشکل برای رسیدن به اون هوش مصنوعی که نزدیک باشه به انسان یا خودآگاه باشه، آیا این الگوریتم‌ها هست؟ آیا این کدنویسی‌ها هست؟ آیا آموزش بیشتر ماشین لرنینگ هست؟ یا واقعا نحوه‌ای که کامپیوترها پردازش میکنن باید از شکل فعلیش تغییر پیدا بکنه که انسانی‌تر بشه داستان؟ مهمترین مسئله وقتی است که نوروساینس‌ها بتونن به کانشسنس دسترسی کامل پیدا کنند. اون هست که الگوی این هست. یعنی همونطور که در خیلی چیزهای دیگه ما از طبیعت داریم الهام میگیریم، در این سیستم‌های نتورک عصبی مصنوعی، یعنی در این نورال نتورک های آرتفیشیال هم داریم، ما از این نورو سیستم مغزمون داریم الگو میگیریم. هر وقت اون کاملا اکتشاف شد، شاید ما اینجا بتونیم بازسازیش کنیم، در غیر اون صورت خیر. ممنونم از شما حجت فدایی و اینجا در استودیو همکارم گلاره هان با توضیحات مفصل در مورد هوش مصنوعی. جای شکرش باقی که فعلا به جای نرسیده که جای ما 3 نفر رو بگیره و این بحث رو میتونیم فعلا انسانی ادامه بدیم. ممنونم از هر دوی شما و به این ترتیب ما هم میرسیم به پایان 24 امشب از اینکه همراه ما بودید. ممنونم. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب هم ببینید. تصاویر زنده‌ای داریم از پیتسبورگ که برنامه رو با همون به پایان میبریم.